این مرد جنی پیش پیغمبر نشسته بود. میگه اذن دخل علی ابن ابی طالب، دیدم علی وارد مسجد شد. پیغمبر فرمود در یک قامت انسانی نشسته بود که کسی نشناسه او رو. تا برگشتید علی آمد، دیدم به خودش لرزید لرزید، کوچیک شد قد حجم یه گنجیش، یه پرنده کوچیک انقدر شد و میترسید میلرزید. گفتم که تو چرا اینجوری داری میکنی، چی شده؟ گفت از ترس این مقبل، از ترس این آقایی که وارد شد. گفت یا رسول الله، ما 15 نفر بودیم از مرده جن، یعنی کفار، در زمان نوح پیغمبر. عمرشون هم طولانیه، 500 300 کوچیکترینشونن، چند هزار سالی دارن. واقعا حماقت اونایی که پای منبر این احمق بیشعور میشینن و پایان نداره. اصلا من موندم کدام دوتا حیوان با هم جفتگیری کردن که تو پس افتادی، تو امثال تو؟ واقعا اینا رو از کجاتون در میارین؟ روایت هست که اینه تا حالا. دوستان عزیز، ممکنه به من بخندید به این حرفا، ولی حالا براتون ثابت شد که با این قدرت تخیلی که این آخوندا دارن یا یادشون دادن، روایت چیزی بیش از کرسی شعر نیست. خوب نگاه کنید، اینقدر این چاخانش گنده هست که داره از نروس بودن و نگران بودن داره عرق میکنه مثل سگ. والا فیلمای هندی هم داستاناشون کم میارن جلوی کرسی شعرهایی که از دهن آخوندا میاد بیرون.